امپریای مغول‌ها بعد از مرگ چنگیزخان. دیری نگذشته پس از مرگ چنگیزخان در سال 1227 امپریای بزرگی وی آهسته آهسته سست می‌گردید. در جای امپریای وی سه دولت به وجود آمد. در خراسان دولت هلاکوخان، در ماوراءالنهر دولت چغتاییان و در هفت‌رود و قاشغر دولت مغول‌ها. از سالهای 50 عصر 13 سر کرده مغولان بادیه‌نشین به حیات مقیمی خود آغاز بخشیدند. این سه دولتی که به وجود آمده بود بین هم لشکرکشی ها می کردند. منگوقاان سال 1251 به سر قدرت آمده اندازهای زیادتی را بیکار کرد. او دینارهای طلا را به معاملات برآورد. منگوقاان می گفت هر فرمانی به هر خلق روان شود با زبان خودی همان خلق باشد. در برابر وی پسر محمود یلواج مسعود بک هم خدمت‌های ارزنده کرده است.